شهر بختر همچون مرکز ماموری ولایت ختلان روز تا روز آباد و زیبا گردیده. بنیاد انشاءات جدید و گلگشت زیبا و شرشره‌های ساحل راست رودخانه وخش زینت میدان 70 سالگی وادی وخش را از قبل بیشتر گردانیده است. اکنون به استقبال جشن‌های بزرگ و تاریخی مخصوصاً 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در خیابان وحدت شهر بختر از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان ساعت مناره بزرگ بنیاد کرده شد. با درخواست حکومت دولتی ولایت ختلان شرکت ما در میدان وحدت شهر بختر ساعت زمانوی را ساخته به اتمام رساندیم که در اینجا شرکت ما مسائل ساختمانی را از جمهوری ترکیه آوردیم. سنگ مرمری که در اینجا استفاده شده است سنگ خود تاجیکستان است. طور معلوم شد کارهای ساخت و سازی رمز وقت و دوران همگی چند هفته پیش شروع گردیده. بیناکاران از مرکز پایتخت در مهلت کوتاه‌ترین پایه ساعت کلانتری را گذاشتند که نمونه بهترین صنعت معماری ارزیابی می شود. این سیومین ساعت مناره بزرگ در جمهوری تاجیکستان است که از جانب شرکت مگا تکنیک انشاءات بنیاد کرده شده است. به همین مانند دو ساعت حجماً بزرگ در شهر دوشنبه و اکنون ساعت سیوم در مرکز ولایت ختلان شهر بختر قامت افروخت. اگر ساعت مناره خیابان سعدی شیرازی شهر دوشنبه 18 متر بلندی داشته باشد، ساعت مناره شهر بختر 15 متر بلندی و 5 متر پهنایی ته کرسی پایان دارد. در دایره استقبال از جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در مرکز ولایت ختلان شهر بختر یک ساعت خیلی با حشمت مورد بهره برداری قرار داده شد که این به واسطه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان بنیاد گردیده است. از 4 طرف آن به چشم نمایان می‌گردد و نزدیک به میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بختر است. خوشنودی ساکنان ولایت ختلان خصوصا شهر بختر باستانی از بنیاد چنین یک ساعت که وقتی آنها را معین می‌نماید خیلی به امتحان است. ساعت مناره شهر بختر در خیابان اساسی مرکز ولایت قامت افروخته از 4 گوشه شهر به چشم نمایان است. ساکنان ولایت ختلان از این ساعت مناره بزرگ و زیبا با دقت توجه کرده خوشحالی میکنند. از تماشای ساعتی که نو به استفاده داده شده است، ساخته به داده شده است، برای مردم شاد می‌گردیم. وارد شهر بختر می‌گردیم، دیگرگونی ها، ساختمان ها را دیده خوشنود می‌گردیم. از نام اهالی ناحیه جلال‌الدین بلخی به همین ساختمانچی‌ها، به همین شخصانی که در این کار سهم ارزنده گذاشته‌اند منتداری بیان می‌نمایم. روز تا روز شهرمان آباد شده ایستاده است، گلگون شکوفان شده ایستاده است. این یک زیبایی را نشان می‌دهد. ما به نهایت شاد هستیم. طور معلوم شد تمام ترکیبات متالی از دولت ترکیه آورده شده اطراف آن با مرمر سفید تاجیکستان آرایش داده شده است. پای دیوار انشاءات خیلی قوی ساخته شده، اطراف آن با گل‌های گوناگون زیب و آرای یافته است. امروزها ما ساکنان شهر بختر که در شهر قدم میزنیم از آن آبادی‌هایی که در شهر رفته ایستاده است ما افتخار میکنیم. خصوصا ساعت مناره‌ای که در مرکز شهر در بین 4 راه ماندن بسیار به حسن شهر ما حسن را ضم کرده است. تاجیکستان ما همه خیل در زیر آسمان تنجوی و امانی زندگی نموده، خلق ما به پیشروی‌های پی در پی صاحب شود. ساخت و ساز ساعت مناره با نظرداشت تاب‌آور بودن به گرمی و سرما و هر گونه باد و باران از روی طرح مهندسان همه‌جانبه اینابت شده است. عین زمان در ولایت ختلان این ساعت مناره از بلندترین انشاءات محسوب می‌یابد که توجه هر راهگذر و بیننده را به خود جلب می‌کند. شناختن وقت و دانستن وقت برای هر یک ما ضرور است و ما رو می‌باید که هر یک قدم و هر یک هدف و هر یک نفسی که ما این لحظه‌ها استفاده می‌بریم باید دانیم. امروز در مرکز ولایت ختلان یعنی که در شهر بختر ساعت را نصب کردند که این یگانه وسیله است برای آگاه ساختن ما مردم برای شناختن و دانستن وقت خود. ما امروز هر طرف که می رویم این ساعت در چشم ما نمایان می گردد و ما با این وسیله می توانیم وقت خودمان را تقسیم نماییم. در این برابر سیمای شهر بختر دیگر گردید.
акнун ҳамарӯза одамони зиёд ба ин ҷо ташриф меоранд ва аз рушду шукуфоии ватан шукргузорӣ мекунанд. воқеан ҳам иншооти мазкур бо шаҳомату дилрабоӣ зиннати майдони 70-солагии водии вахшро бештар намудааст. шабона ҳам атрофи манора бо чароғҳои рангин фурӯзон гардонида шуда хеле равшану мунаввар аст. дар минбаъда низ ба ифтихори санаҳои бузургу таърихӣ иқдомҳои аз ин бештар роҳандозӣ шуда шаҳру деҳоти вилояти хатлон аз пештара зиёд зебову назарраво мегардад. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, вилояти хатлон, ахбор.